it's completely start. اوکی خب شروع شد. من چی میکنم؟ من میخوام یک داشبورد بسازم. داشبورد میایم پیش از او در پروژه باید چی کنم؟ اینی را استفاده کنم. خب اینمی خود MUI به خاطر اینکه باید در بخش داکس برم. داکس داکیومنتیشن کنی در اینجا کلش نوشته است که چه قسم استفاده کنم. MUI کور، MUI X که از به خاطر گرید است. اونم گفته که چی در کامپوننت از چی استفاده میشه. دیگه گفته که ماتریال UI است. ماتریال کلا بی کال چی میگن؟ ما خلاصه منی کار داریم، ماتریال UI کار داریم. 4 تا دیگه دو چیزاش کار ندارم. سر از ماتریال UI کلیک میکنم. خب کلیک کردیم پایین اومده میگن اگزامپل پروژکت و تمپلیت تمپلیت کلیک میکنید تمپلیت هایش است. درست است؟ اگه میخواید اینو نیاز دارم من میاله. میبینین این داشبورد بگیریم، این داشبورد شما انتخاب کنین یکشه. اینو بگیرم. همینه. پس سورس کد میریم. اینا گوش کنین. این فری است. باز تو داشبوردای داره که پید است. پیداش باز قیمت است. خب اینا به خاطر اینکه من اینو میرم اینستال کنم باید این در گیت هاب است. اینو میگن گیت هاب. خب سعی کنین. ما یک موضوع رو میخوایم براتون بگم. درست است؟ این گیت هاب است. در اینجا میبینین شما چیز به نام نود ماجولز کدام فولدر میبینین؟ میبینین کدام فولدر به نام نود ماجولز؟ نه. فقط چیه بندازن؟ فقط کل کد خودم میندازه بجز چی؟ بجز نود ماجولز. نود ماجولز با تو میتونی npm اینستال بگی کلش اینستال شه مشکل حل شه. سیستی اینی فایلایت است dashboard.js. اما ما نمیخوایم که اما تو یک دمی کلش چی میگه جور کردگی استفاده کنم. درست است؟ برای همین برای شما باز نمیفهمین. ما پارت جور میکنم. خودم بخینش میگم انتخاب مثلا ماتریال UI MUI دراور نشته میکنین. دراور که نشته کنین اون امور براتون میکشه. ما پارت جور میکنم. خب پارت شما میفهمین با ما آسان میشه و در کل اگر دراور نفهمیدین خیر ما ریکارد میکنیم جور کردنش به خاطر که ما قالب براتون میتم. خب او قسمتایش ما جور میکنه از پروژه را. خب من خود پروژهتون سهم دارم. او قسمتایش شما فقط صفحاتش جور میکنین و البته به خاطر زمین بعضی جایش که ما کار میکنم رو براتون به ویدیو ریکارد میکنم که قسم میشه. اما اگر شما جور کنین باز تایم کانزیومینگ زیاد چون کد زیاد داره. خب شما بخشای ساده شه اونم که کدی ما کمک کنین هم زیاد است. هر 4 از این پروژه را با یک جای کار میکنیم. خب سکن حالا ما در این قسمت دراور سرچ کردم. دراور سکنی دراور است. یکی این قلم است میبینی سکو دستراس اومد می یک فرمسال تاپ است این قسم. فرمسال تاپ از این جمعیتر سیس فرمسال باتم دیدی میتونی یاری میبینید نمیخوایم فرمسال این دیگه قسمش است یا ما این چیز است. خب یک ترانزیشن داره پایین میایم فرمسال این چه قسم است؟ این قسم است. دلتون ایده میگیرین نه با سایت قسمی خوبش نمیه. خب با وب اپلیکیشن این یک چیز باشه. سیس این یک چیز یا این قسم باشه یا کنون قسم ما که جور کردیم این قسم یام نه یکم بیرون آمدگی داشته باشه یک دقیقه این قسم یک چیز سیس این قسم یک چیز کمی لازم است تو یا نیست نه پس رو بسته میکنم اینی میری من نیاز دارم. پس آرام باشین. این فقط کد می شو کد میگیم کپی کنم. درست است؟ خب دقیقه زمین ما باید یک دفعه چی کنم ببینم که چی است. 4 دقیقه قلم تبتی بره. خب اگر 4 دقیقه چیزی نیست خیر. به هر صورت اینا کد از اینجا میخواین کپی کنین آرام باشین. کد از اینجا که میخواین کپی کنین فقط چی میگن این کدش است. یعنی ببین این کد ریاکت است. خب پایین من البته اینجا دو رقم کد داره. یکی تایپ اسکریپت داره یکی هم جاوا اسکریپت. تایپ اسکریپت هم جاوا اسکریپت است اما فکر کنین جاوا اسکریپت تایپ وریبل نداشتیم. ما برنوشته میکنیم نیم هر چیز انداخته میتونیم دیش. اینو میگن جاوا اسکریپت. اما یک نوع دیگه از برام تایپ اسکریپت میگن. تایپ اسکریپت هم جاوا اسکریپت است. اما دو جاوا اسکریپت باید تایپ هر وریبل باید دیفاین شود. یعنی ور نمیگی باز دو انت میگی. انت احمد مثلا میشه به 10 یعنی اینتیجر است. نوع احمد چی است؟ اینتیجر است. و دو اگه استرینگ بفته باز ایرور میده. خب سیکون مثال ما اینجا براتون سیکون اینجا گفته این گفته دمز نوعش چی باشه؟ دم باشه. خب یعنی دیگه چیز قبول نمیکنه. یعنی اگه تو ابجکت دیگه چیز را اون کنی بازی برات ایرور میده. در تایپ اسکریپت ایرور دیتکشن بسیار آسان است چون میفهمی که در کجا خودش برات میمیره. اینی وریبل این چیز ما اکسپکت میکردیم این چیز تو آمده. سیزنی مگم در جاوا اسکریپت باز کم ایرور دیتکشن سخت میشه. البته ایرور هم براتون گفتم 2 رقم ایرور داریم. خب کامپایل تایم ایرور و ران تایم ایرور. خب کامپایل تایم ایرور وقت یعنی او ایرور است که در زمان کامپایل کردن که نوشته میکنی npm start و در ترمینال یک ایرور میاد. اینو میگن کامپایل تایم ایرور.
و یک ایرور است که تو رن میکنی در صفحه سرخ میشه، چیز میگه این میگه رن کات رن تایم ایرور. صحیح؟ او رن تایم ایرور برای ایرور است که تو اپلیکیشنت مشکل نداره، رن میشه، اما در جریان رنینگ وقت بعد از رن شدن، بعد از مثلا اپلیکیشن کامپایل میشه، کدش ترجمه میشه خب با باینری، اما در جریان رن چی میکنه؟ یک ایرور میده، او را میگه رن تایم ایرور. و رن تایم ایرور در جاوا اسکریپت کمه سخت است دیتکشنش. خب با مو خاطر چی باید چی کنیم؟ از تایپ اسکریپت استفاده نکنیم، فعلا یک جاوا اسکریپت یاد بگیریم، بازو آسان میشه براتون. خب فعلا چی میکنیم؟ این کد کپی میکنیم، همین کد اینمی چی را، اما بخش جاوا اسکریپت گرفتم، کلیک کن جاوا اسکریپت، این چی میگم؟ من کپی میگم، یعنی کپی. سیز کپی گرفتیم، این میسه کنیم مکمل کد چقدر دراز است. میبینین این مکمل کد چی است؟ دراور است. اما قبل از اون ما باید MUI انستال کنم در پکیج MUI چی کنم؟ انستال کنم. پس اینو میکنم how to install MUI. این ورژن داره MUI. خب اول ورژن چند است؟ ورژن 5 است و شما باید ورژن 5 انستال، مثل بوتسترپ ور انستال میشه، MUI V5. خب اینا انتر میگم سکند دیگه میایم تو براتون میایم پایین یکم دی قسمت انا MUI ماتریال npm دی قسمت این کد کپی میکنین. خب این کد چی میشه؟ انستال میشه. این کد npm انستال این چیز. خب و اول انستال میگم. خب قبل از اون من پروژه خودم باز میکنم، پروژه HR آیا ما کرییت کرده بودیم؟ من زب کردم این پروژه نامه. صحیح؟ این ناله چی میکنم؟ آرام باشین. خب من مایا پا چی کردم؟ اکسترکت کردم، فکر این پروژه نام مایا پس این میخوام نامش تغییر بده به چی؟ به HR. اینجا نیم میگم که هر روز داری صفحه باش که سرزی باز شما هر روز روزه چی میکنیم؟ کار میکنیم. خب HR ماجول. صحیح؟ ماجول HR نوشته میکنیم 4 اپ خلاص. اینا چی میکنیم؟ ایره ما توست ویس کد باز میکنم. درست است؟ خب ما چی میکنم؟ من کامپوننت یک صفحه میسازم، کامپوننت یک دیسارسی چی میکنم؟ یک بخش میسازم به نام کامپوننت، نیو فولدر. او دو دفعه کلیک میگم نیو فولدر به نام کامپوننت. صحیح؟ و دی کامپوننت یک فایل دیگه میسازم به نام داشبورد میگم، دراور میگم. صحیح؟ دی فایل دراور. صحیح؟ و دی دراور چی میکنم؟ دراور داد. خب اینا چی کردیم ما؟ امو مینی دراور از کدام سایت کپی کردیم؟ این از سایت، از سایت خود MUI ما سرچ کردم دراور. درست از MUI دراور این سایت آمد و در اوقات پایین آمدیم اینی بخش چی کردیم؟ کپی کردیم. اینی ریسپانسیو ایرم نه، اینی کدامش بود؟ دیگهش بود، اینی بود یا نبود؟ اینی بود. خب به قسمت باز اینجا البته کدش نشان داده نمیشه، شما باید در سر شو کد کلیک کنین، باید تایپ اسکریپت و جاوا اسکریپت فرقش براتون گفتم که تایپ اسکریپت باید هر وریبل تایپش دیفاین شود، اما در جاوا اسکریپت دیفاین نمیشه. در تایپ اسکریپت ایرور دیتکشن آسان است، اما در جاوا اسکریپت ایرور دیتکشن کم سخت‌تر است. پس اینی کد از جا کپی کردم، درست است؟ اینی بٹن ازدم کپی آوردم در این فایل انداختم. صحیح؟ مکمل پس پاک میکنم اونو رو اندازم پس از سر. صحیح؟ و این را که انداختم میام دینی مینی دراور به نام چی تبدیل بکنم؟ دراور. البته فرق نمیکنه، هر نامی که باشه مینی دراور هم باشه فرق نمیکنه، مشکل نیست. خب فایل دراور است، خیلی مینی دراور است، مشکل نیست. ما باز چی بخوام؟ import mini drawer from drawer.js import میشه. خب اینا رو من چی نیاز دارم؟ من یک چیز دیگه هم نیاز دارم، اون چی از بوتسترپ. خب بوتسترپ هم چی میکنم؟ میپردم بوتسترپ میگم install npm install چی میشه؟ npm install یک دفعه میری کلانم کنم من سفر مکمل npm install bootstrap at latest dot minus save. زیاد چیزا رو ما شما نیاز داریم. اینا رو میریم ماتریال UI آیکانز تار میکنیم خود پروژه ما را بعضی چیزا. خب یعنی ماتریالایی که مهم است رو انستال میکنیم. آیکان استفاده، فرض ما در بعضی جای آیکان استفاده میکنیم، پس به خاطر آیکان باید MUI ماتریال آیکانز سلاش ماتریال برش میگن. خب این نشون میکنیم MUI آیکان. MUI در چیز داره خلاصه، خود تنها نیست که کامپوننت داره. MUI نشه که آیکان، MUI چارت، MUI هر چیز نشه که برات میگه. MUI آیکانز نشون میکنم. این واسه که MUI آیکانز که بری اینی ماتریال UI آیکان با سادگیش چیز. خب بسیار آسان است. اینجا کل این آیکان هر چیز سرچ می فرض میشه که فرض آیکان چی کار داریم؟ ایرپلین یا به خاطر چی بسیار آیکان زیاد هم است. می 2127 تا آیکان شما میکنی ایرپلین صحیح اتومات برات کشید. اینا اینجا کشید نکشید این آیکان نیاز داری سلش کلیک میکنی اتومات اینا کدش این کد فقط میگیری مندازی اونجا این نامش از این نام ارجع پارتی این آیکان چی میشه؟
میاد. یعنی تو نیست که تو دیگه CSS و HTML کار کنی، کلش مکمل جاوا اسکریپت میشه بعد از این. خب بسیار آسان اما سخت نیست. ما الان چی میکنم؟ ما خاطر متریال یو آی کن چرا باید انستال کنم؟ اینی را ها اینو کپی میکنم، صحیح؟ میرم چی میکنم؟ مندازم در اینجا کنترل وی انستال. این چی انستال میکنه؟ آیکونایش برات انستال میکنه. خب بازور یوز میکنیم. اینا سکند پکیج دات جیسون اگه برم سک کل از آمد MUI متریال آمده انستال شده. ایموشنز هم چون نیاز داره اگه این نباشه ایموشنز این کار نمیده. خب زیاد چیزا انستال شده. من انستال این بوتسترپ هم چی شد؟ انستال شد. اینا یا پروژه ما شما یک کمه آماده شد. فرانت اند ما دیروز خب بک اند کم کار کرده بودیم. اینا ما میریم این دراور چی میکنیم؟ میخوام در ابجکت چی شوه؟ رندر شوه یا شو شوه. نه اونجا نمیخوایم. در کجا میخوایم؟ در ایندکس میخوایم. چرا ایندکس میخوایم؟ چون دراور چیزی است که در هر پیج تغییر نمیکنه. او یک چیزی است که ثابت است. صحیح نی؟ پس به خاطر همون من اینجا چی میکنم؟ برا شو میکنم. وای اپ به شکل چی برش روان میکنم؟ به شکل پارامتر. موضوع گرفتین؟ یا به شکل پارامتر برش روان میکنم. شما موضوع گرفته باشین. دیگه چی میشه میکنم؟ میگم آل سایکنه دراور نشته میکنم. خود دراور ساده و دراور خیلی اونجا بود نی. پس بسته کردم. صحیح؟ ایرور خواهد داد. ایرور میده. گفتم یک دو کمپوننت در یک پکیج نمیشه. پس اپ ما پاک میکنم. اینا مشکل حل شد. خب بازم ایرور چوری ایمپورت نکردیم. ایمپورت از من ایمپورت نکردم. شما بفهمید. دراور زیاد آدم میرسانه ایرور. شما از میگین که ایرور قدم میرسان سر ایرور که زیاد بند بانی موضوع ایرور هیچ وقت یادت نمیره مشکل. خب که مشکل هیچ وقت یاد نمیره. خب ایمپورت دراور فرام کجاست؟ فرام دات سلش component slash کامپیوتر ما چی شد نمازی شد دراور شد. خب اینالا سعی کنین اینجا یک گپ است. در دراور وقتی رندر میکنی من اینا رو سعی کنم من نشان میدم براتون. ما اینا سیو میگم و چی دیگه آواز میکنیم که رن کنم ببینین شما. خب ویدیو باید زیاد نشه. خب فقط شوینگ خلاص. چقدر شده؟ یعنی بخش کار ما یک نفر میگم وظیفه میتونم ویدیو رو ببینیم. قسمتای فقط به یک نفر میپرتم ویدیو رو با کارت نمیتونم بکلا گیتون. خب نمیتونم. خب این اینستال میشه اما بعد قبل از اون میریم به این قسمت. خب در اینجا نشون میکنم npm start. بعض جایش گپ است. خب بخاطر میگم من خودم کات کنم باز میتونم. صحیح اپلود کنین بار کنین قنات نمیخورین. می کل از می ساعت 50 ام بی نمیاد. دلتان میبینین دلتان نمیبینین کار خودتان. صبح میاین مقصد کسای کلاس میتون میای. خب میای دیگه دوشنبه میاین. هر روز میکسای کلاس تا دوشنبه میاین. باز دوشنبه باز نبین. یک مایت مونده تو بخی کس که نمیاد بخی نبیه. ماشا میتا میگه WP ماشا میتا. دین روز میتا. دین روز سبا میتا. ها دین روز ماش میتا دیگه. خب اینا یک چیز جور کردیم ما بسیار ساده. میبینین بسیار به شکل ساده ما تانستم که یک اپلیکیشن جور کنم در 5 دقیقه در 15 دقیقه. پس اینا در 15 دقیقه شما تانستیم اپلیکیشن جور کنیم. اینا گپ چی است؟ آرام این اپلیکیشن کجاش تغییر میکنه همیشه؟ کدام قسمتش؟ این قسمتش نی؟ پس همین قسمت ما شما وریبل میگیریم. دیگه قسمتاش نو پرابلم. این قسمتش وریبل میگیریم. چه قسم وریبل میگیریم؟ قسم وریبل میگیریم که ما فقط به منیوریت میگم من این قسمت تا به شکل پراپس روان میکنم. دیدی؟ به شکل پراپس. تو فقط این قسمت تغییر باز بده. دیگه قسمت‌ها رو تغییر نده. اینا رو شما از طریق انسپکت المنت چی رو پیدا میکنیم؟ از طریق انسپکت المنت این قسمت رو پیدا میکنیم که در کجا قرار داره. رایت کلیک میکنیم انسپکت میگیم. خب انسپکت گفتین در قسمت میاین کانتنت رو پیدا میکنین که کانتنت رو باز شما به شکل پراپس روان کنیم. خود دوش مکمل. خب اینی رو پیدا کردین. اینی چی شد؟ این دیگه چی شد؟ یا مینی وریانت از دو است. اینی چی است؟ باکس سی اس اس است. اینجا مثلا نشان نمیده هیدر داره. خب ما بالا رفتیم پایین رفتیم. خب سیس یک دفعه این قسمت سی اس پایین میکنیم مکمل. خب این هیدر شد. سیس دو هیدر شد. این دو چی شد؟ یا هم دو هیدر است. تا اینجا هیدر است. سیس این چی است؟ دو باز میکنین. این دو سلایدر است. این دو چی است؟ مین. این مین به نظرم که مین است. فهمیدی؟ پس در داخل مین ما چی رو پرتیم؟
کانتنت خود پرتیم میریم داخل کد. خب داخل کد خود میریم داخل کد می دراور اینجا مین پیدا میکنیم. اینا مین باکس کامپوننت مین این میخواسته خواهی باکس است. داخل از چی میکنیم مکمل دراور هیدر بسته شد. تایپوگرافی نزی شروع شده. خب در این قسمت این میره پاک میکنی نزی میجا البته تا به کجا را تا به اینجا صحیح. این دراور هیدر چیزی کامپوننت است. خب این دیگه چیز است. تو فقط میمونه فقط تایپوگرافی را پاک میکنی و دیگه چی نشون میکنی props دات قوسک میگیری props دات نشون میکنی props دات کانتنت صحیح. یعنی این پراپ نمیجره به شکل کانتنت برات د پراپس روان میکنم اما پراپس سرخ گرفته به خاطر کی پراپس قبول نمیکنه. تا حالا پراپس هم برش نگفتیم اینا دینی دراور میرم به خاطر حالش یک چی نوشته میکنم یک پراپس نوشته میکنم یعنی پراپس قبول میکنه پراپس قبول میکنه. صحیح اپلیکیشن است براتون دا جور کردیم. خب مشکل مقصد نگوین باز یعنی دیدین کانتنت رفت نرفت این در کانتنت ماش چی روان میکنیم پراپس روان میکنیم. پس ساده میریم در چی میریم در index.js میریم دینی پراپس از یک چیز به یک چیز روان کو به نام کانتنت. خب و دی کانتنت چی روان کو دی کانتنت میگم روان کو و کانتنت روان کو اپ صحیح این تو اپ سلش خلاص پسیرم بسته میکنیم. این حالا سعی کنید چی نشان داده میشه. خب هیچ تشویق هم نکردین خیر بر صورت خب بر صورت خیر. اینا چی میکنیم وظیفه ما شما اینه نیست که نمی سفر همیش تغییر بتیم و این بٹنا را قسم دای بٹنا کار کنیم که بٹن که میزنیم دیسه از یک صفحه به دیگه صفحه کانتنت چی شوه تغییر کنه. لینک هم میتونی کرده. خب بسیار ساده است نیم سخت بود نه استاد بسیار ساده خوبش بود دیگه اینا